سلام به مخاطبای گلم، امیدوارم که حالتون خوب باشه. بچه‌ها خیلی پرسیدید کی میای جلوی دوربین؟ به زودی میام. بریم حالا ویدیو امشب ببینیم. این ویدیو از یک خانواده‌ای هستش که تحملشون دیگه تموم شده و به نقطه‌ای رسیدن که نمیتونن توضیح بدن توی خونه‌شون چه اتفاقایی داره میفته. اونا متوجه شدن توی خونه‌شون صدای پچ پچ میاد. دیدن که وسیله‌ها جابجا میشه بدون اینکه کسی بهشون دست بزنه. و مدام فکر میکنن یه شخص دیگه‌ای توی خونه‌شون هست، توی یکی از اتاقاشون. اونا دوربینای امنیتی نصب کردن به امید اینکه بتونن شواهدی از فعالیت‌های ماورایی رو ثبت کنن. یه شب این خانواده توی اتاق نشیمن نشستن. ببینیم چه اتفاقی میفته. It's a beautiful moment and a beautiful thing. And دیدین؟ یکی از کشوهای کابینت آشپزخونه باز شد. همزمان گربهشون روی کابینت بود. اونا توی شبای دیگه صدای ضربه زدن بی‌دلیلی توی خونشون میشنیدن و حتی قدم‌های سنگین رو توی خونشون گزارش دادن. گربه اونا توی جایی وای میسه و نگاه میکنه توی راهروها و کلاً به فضای خالی خیره میشه و زمانایی این کارو میکنه که توی خونه هم داره صدا میاد. حالا بریم ادامه ویدیو رو ببینیم. کمی بعد در کابینت خودش باز میشه. باز هم هیچ کس نزدیکش نیست. اما اگر خوب نگاه کنی یه چیز دیگه ای هم به نظر میرسه. یه چیز شبیه به یه گوی کوچیک. انگار مثل یه نوره از داخل کابینت بیرون میاد و مستقیما به سمت دوربین حرکت میکنه. برای همسرش این یه تاییدیه برای اینکه این یک اتفاق ماوراییه. شوهرش ولی قانع نشده. اون میگه که میتونه گرد و غبار باشه که نور مادون قرمز اونو منعکس میکنه. با این حال اون میدونه که این اتفاقات داره میفته ولی نمیخواد به روی خودش بیاره. به گفته این خانواده این فعالیت‌ها افزایش پیدا کرده و صداهای بیشتر و حرکات بیشتری توی خونه‌شون داره اتفاق میفته. یه روز که شوهرش توی خونه داشته کار میکرده این اتفاق میفته. ببینید. See, it's still happening. Honestly, this is all the time. Whoa, Jesus. The cat scared the shit out of me. Rory, you were really scaring the shit out of me. Right. I know Rory didn't do that. What the f*** is going on? What the f*** happened, Rory? در شروع به لرزیدن شدید میکنه. انگار که کسی میخواد به زور وارد بشه. اما چیزی که این موضوع رو نگران کننده میکنه اتفاقی که در ادامه میفته.
یه اسباب بازی تونل گربه که روی زمین افتاده یه دفعه روی مبل ظاهر میشه. هیچ کس از کنارش رد نمیشه، هیچ کس به اون دست نمیزنه. با این حال به وضوح جابجا میشه. وقتی صدای باز شدن کشو، ضربه زدن، قدم زدن و واکنش حیوانات و صدای تق تق در و تغییر مکان اشیا رو به هم وصل میکنیم، الگویی شکل میگیره. به نظر این الگو چیه؟ نظرتون به خاطر اینکه این خونه قدیمی هست این اتفاقا داره میفته؟ یا ممکنه روح صاحب قبلی باشه؟ یه خانم جوونی به نام کی تصمیم میگیره که با سگش بیرون بره. اون همیشه عصرها سگش رو برای پیاده روی میبره بیرون، ولی به دلایل مرموز سگش نیومد باهاش بره بیرون و جلوتر از در خونه نمیرفته. حالا این خانم متوجه میشه توی اون درختایی که نزدیک خونشونه یه چیزی داره حرکت میکنه. چراغ رو برابر میداره و این ویدیو رو میگیره. ببینید. I didn't see this eye glinting, but I heard it move. Hello? Rocky, what is that? Then I saw these eyes reflecting the light. My question is, if this one is a deer at this height, what is this one? Why is it staring? The way this one turns its head to look at me, though. Come on, Rocky, let's go inside. Come on. Let's get out of here. سگ واق واق میکنه و با دقت به تاریکی خیره میشه. توی تاریکی چیزی دیده نمیشه دقیقاً، اما یه چیزی هستش که این دختر متوجه شده و انگار داره اونجا قدم میزنه. بعدش یه اتفاقی میفته که این موضوع عمیقاً نگران کننده میشه. چند تا چشم که انگار بازتابشون توی تاریکی داره به دوربین خودشو نشون میده نمایان میشه. اون وقتی که این چشما رو میبینه تصمیم میگیره بره خونه و دیگه بیشتر از این تحقیق نکنه. هر کسی دیگه جای اون بود هم همین کارو میکرد. شاید واقعا با یک موجود ناشناخته داشته روبرو میشده. به نظر شما این میتونه یه حیوان وحشی باشه یا واقعا یه موجودی بود که ماورایی بود؟ نظرتون رو بهم بگید. از این خانم به اسم سارا قبلا براتون ویدیو گذاشتم. سارا تو شیفت شبه و وظیفش نظافت هستش. اون مکانها رو میره تمیز میکنه و جایی که اخیراً کار میکنه توی خونه سالمندان هستش. اون میره برای اینکه لباسا رو بشوره. وارد راهرو که میشه فضا سنگین میشه، صداهای عجیبی به گوشش میرسه. بریم ببینیم. Los ruidos y se siente pesado el ambiente. ¿Qué será eso? توی اون فیلم اولی که فرستاده بوده اون داشته از محل شستشویی که انجام میداده فیلم ضبط میکرده و میگه که افراد زیادی توی این مکان فوت کردن. حالا بیاید بریم ببینیم چی فیلم گرفته. Para que escuchen, oigan. در حالی که اون داره صحبت میکنه صدای ضربات ملایمی رو از یه جایی توی راهرو میتونید بشنوید. ¿Escucharon? O sea, no hay nadie. Demasiado triste. Aquí es donde a veces están esperando a recoger los cuerpos. Oigan. ¿Escucharon? سپس در ساعت 2:22 یه چیز بسیار نگران کننده اتفاق میفته. Escucho algo. Oigan. Se está escuchando el piano. Y no hay nadie en el piano. No mames. No hay nadie y lo estoy escuchando. Es increíble. Ay, no. به نظر میرسه پیانو بدون که کسی اونجا باشه شروع به نواختن میکنه. Nadie en el
No hay nadie y lo estoy escuchando. Es increíble. Ay, no. بریم ببینیم ویدیوی بعدی که ضبط کرده چیه. Muchos ruidos. Oigan. بچه‌ها شنیدید؟ یه صدایی مثل یه ناله توی پس زمینه قشنگ داره شنیده میشه. Gritarán. Como si hablaran. No es nadie. Pues se escucha que... اون حرکتش رو متوقف میکنه و سعی میکنه بهتر بشنوه. que grita. Creo que es de acá. Oigan, hay veces que se oyen las sillas de ruedas que caminan, que hablan. صداها خیلی آزاردهنده هستن و هی داره زیاد میشه. چند دقیقه بعد این اتفاق میفته که قبلا ویدیوشو براتون گذاشته بودم. ¿Qué es eso? Ay, no. Ahora sí, mire cómo... چرخ دستیه. آذوقه بدونه که کسی به اون دست بزنه چند اینچ به جلو حرکت میکنه. حالا در ادامه نگاه کنید. ممکنه تصور کنید که وقایع ماورطبیعه فقط به آسایشگاه سالمندان مرتبطه، اما توی پست بعدی اون به یک چیز گیج کننده اشاره میکنه. توی خونه شخصی یه مشتری یه چیزی رو ثبت میکنه که خیلی ترسناکه. نگاه کنید. Vacant. متوجه شدید دیگه؟ اون همچین چیز مشابه و ترسناکی رو توی یک محل کار دیگه‌ای هم ثبت کرده. انگار که توی پاگر داره یه نفر راه میره. Ustedes lo vean. Nosotros sí escuchamos a veces cómo suben, pero no vemos a nadie. دیدینش؟ یه سایه تاریک و مبهم پشت نرده ها. Lo vean. Nosotros sí escuchamos a veces cómo suben, pero no vemos a nadie. Yet the residence is totally unoccupied. Nobody is here. Y es que él falleció hace algunos meses. ¿Qué es eso? این خانم نظافتچی توضیح میده که صاحبخونه چند ماه پیش پسرش رو از دست داده و مرتبا با چیزای غیرعادی روبرو میشه. مثلا حرکت پارچه روی پنجره، منظورش پرده بوده، یا ایجاد صدا توی پله ها و گهگاه در با شدت بسته می شده. اون اتاق پسرش رو همونجوری که بوده نگه داشته. Tocamos nada de limpieza. So, حالا اینکه یه خونه دیگه ای هستش. میخوام این سوال بپرسم، به نظرتون فقط ماورایی که داره رخ میده برای این خانم نظافتچی مشکل از خود این خانومه یا واقعا داره به مکانایی میره که با اینکه به هم ربطی ندارن ولی اتفاقات ماورایی توش میفته؟ نظرت برام بنویس. دیو در حمامش بوده که یه صدای بوق عجیبی رو از طبقه پایین میشنوه. به نظر میرسه صدا از زیر زمین میومده، به طور دقیق تر از سمت یخچاله. اون میترسه و اضطراب میگیره، دوربینشو بر میداره و برای بررسی از پله ها به پایین میره. همین که به پایین پله ها میرسه متوجه یه چیز نگران کننده میشه. در یخچال کاملا بازه، کسی دیگه ای توی خونه نیست. صدای بوق همچنان توی زیرزمین ساکت میپیچه، در حالی که اون داره فیلم میگیره. مطمئن نبوده که چه چیزی رو قراره ثبت کنه. دیو به جای نزدیک شدن روی پله ها میمونه و فقط تماشا میکنه، انگار منتظر یه اتفاق دیگه است. I just started recording again because I'm sat on the toilet and I can hear something beeping downstairs, and the only thing that beeps like that is the fridge. Oh, like if it only beeps like that when the fridge door is open. I don't even look. I don't even look. Oh my god. What the just
just gonna sit here. Whoa, did that wire just move? Nah. Whoa, what the What the Did you see that? That what? Oh no. It's actually moving, man. It looks like a snake or some shit. What the The lampshade's going as well. They're like moving towards it. Whoa! No! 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 No, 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 no. Oh, the cable flew over there. That was what was moving in the bowl. A little wooden insect stick for thing. Milk bottle. بعد از چند ثانیه پرتنش یه چیزی تغییر میکنه. یه سیم شل میشه که توی کاسه قرار داره بالای یخچال و شروع به حرکت میکنه. به آرومی میاد بالا و از کاسه میزنه بیرون. این حرکت غیر طبیعی و تقریبا عمدی هستش. سیم مثل یه مار که به سمت چیزی ناپیدا هست کشیده میشه و بعد میاد جلو آویزون میشه. انگار یه نفر داره اون رو میکشه. همزمانی که شروع به تغییر جهت میکنه. به نظر میرسه هر دو تا شی بدون که کسی اونها رو لمس کنه به سمت یکدیگر دارن حرکت میکنن. بعد وسایل داخل یخچال روی زمین میریزن. هیچ شخص قابل مشاهده‌ای، هیچ توضیحی و هیچ منبع حرکت مشخصی وجود نداره. اگر این یه شوخی استادانه نباشه، پس دیو ممکنه یه چیز بسیار نگران کننده رو به تصویر کشیده باشه. احتمالاً یک فعالیت ماورطبیعه رو توسط دوربینش شکار کرده. این ویدیویی که قراره ببینیم از یک دوربین زنگه داره. یه خانمی به نام تامی وقتی که از سر کار برمیگشته به سمت خونش، تامی به محض اینکه از ماشین پیاده میشه یه صدایی میشنوه. اطرافش رو نگاه میکنه اما چیزی نمیبینه، ولی مطمئن بوده که اون صدا رو شنیده. میره دوربین مداربسته رو چک میکنه. هر چیزی که هست توی نگاه اول به نظر میرسه یه نوره، اما انگار همون نور داره با اون صحبت میکنه. اما این عجیب ترین چیز نیست. هر چیزی که باشه اون نه یه حیوانه و نه یه شخصه. با این حال وقتی ما اون نور رو میبینیم متوجه میشیم که انگار داره روی زمین میخزه. اگر یادتون باشه توی کانال چند تا ویدیو گذاشتم از موجودات ماورایی که سرشون انگار به جای کله یه لامپه. البته ما اینجوری میبینیم، ما یعنی سرشون نورانیه.
اینجا رو نگاه کنید، انگار نورش قشنگ بیشترم میشه. شاید اینا موجودات ماورایی نباشن، شاید اینا آدمای فضایی باشن. به نظر شما اصلا این چه موجودیه؟ من نظرم رو گفتم، دوست دارم نظر شما هم بشنوم. این ویدیو توسط یک مرد جوانی ثبت شده که با یه چیز واقعا نگران کننده توی خونش مواجه شده. ظاهراً و اخیراً صداهای عجیبی شنیده بوده. به هر دلیلی انگار بعد از تاریکی هوا توی خونه‌شون اتفاقات وحشتناک میفته. یه شب که توی خونه‌شون بوده و داشته میرفته طبقه بالا تا توی اتاقش بخوابه، احساس ترس میکنه. حالا بیاید بریم ببینیم چی ثبت دوربینش شده. دیدینش؟ کنار پنجره بود. اون مطمئن نبوده که اون شب چی رو ثبت دوربینش کرده، اما کاملا مشخصه یه چهره ترسناک گوشه پایین سمت چپ پنجره دیده میشه. اون شب تنها بوده، بنابراین این هر چیزی باشه انسان نیست. به نظرتون این میتونه یه روح باشه؟ این ویدیو از یک افسر پلیسه که توی شیفت شب کار میکنه توی یک ساختمان صنعتی. اون وقتی که از سر کار تعطیل میشه و میخواد به سمت خونه بره، احساس میکنه توی تاریکی یک کسی داره تعقیبش میکنه تا زمانی که میرسه به خونه. حالا خونه خودشون هم خیلی قدیمیه، مربوطه به دهه 1945 و ملکشون یک گذشته تاریکی داشته. زمانی که یه نفر توی اتاق خوابش خواب بوده، همونجا فوت میکنه و توی حیاط این خونه قدیمی 2 جسد پیدا شده بوده که اصلا معلوم نبوده چی جوری فوت کرده بودن. حالا هم این آقا و هم همسرش چیزای عجیبی دیدن که نمیتونن توضیح منطقی براش بیارن، ولی اونا کاملا مطمئنن که یه چیزی خونه‌شون رو تسخیر کرده. بریم ببینیم. Just so you all know that there's nothing there. Come on, bud. Hey, it's okay. It's okay, buddy. Chill down. Oh, I posted it. See, me and him both heard that. And see, now he's gonna f***ing run and leave me up here like a douchebag. See? Straight up. به گفته اون فقط پیشینه ماجرا نیست که عجیبه. یه دری طبقه بالا هستش که اصلا هیچ معنی نداره، انگار معلوم نیست به کجا باز میشه. نگاه کنید این دره رو، نه پله داره، هیچ نداره که اصلا بخواد به سمت دره پله‌ای منتهی بشه که بشه در رو باز کرد و رفت اونجا. حالا بیاد بریم ببینیم چی داره در ادامه ثبت میکنه. You can kind of see just how high up that door actually is if you're on the bottom floor. Yeah, you're looking at 10 plus 8. So you're looking at least 18 feet from your feet coming down. Why the شما میتونید این شبح تاریک که در حال حرکت هست رو ببینید. 2 صدای مختلف هم توی پس زمینه میاد، انگار کسی داره باش صحبت میکنه توی طبقه پایین. اون در ابتدا اصلا متوجه نمیشه که چی داره ضبط میکنه و فقط خیلی عادی داره اشاره میکنه که پشت در یه انباری در اتاق زیر شیروانی وجود داره. یه شب وقتی که اون از شیفتش به خونه برمیگرده، صداهای عجیب و غریبی توی خونه شروع به پخش شدن میکنه. اون گوشی رو برمیداره تا فیلم بگیره، شروع به گشتن اطراف میکنه و چیزی که پیدا میکنه اونو کاملا وحشت زده میکنه.
دو تا چشم درخشان که از هم فاصله زیادی دارن توی دل سیاهی پدیدار میشن، در حالی که اون بی حرکت اونجا ایستاده و به اونا خیره شده. حالا هر چیزی که هست توی تاریکی محو میشه، اما فعالیت به همینجا ختم نمیشه. اون حتی اتفاقات ماورطبیعی که توی روز روشن هم اتفاق میفته رو ثبت میکنه. حالا یه تصادف باعث میشه که اون سریع برگرده. اون از یک موجود شفاف سفید رنگ که تو اسب گهواره‌ای هستش صحبت میکنه. نگاه کنید. با وجود تمام کلیپ‌هایی که گذاشته و واقعا این کلیپ‌ها ترسناک هستن، بینندگانش نمیتونن روی هیچ چیزی توافق داشته باشن. خیلی هم موافق این هستن که این ویدیو واقعیه و یک موجود شیطانی توی خونه همیشه منتظرشه و خیلی هم میگن نه این ویدیوهایی که درست کرده ساختگیه. اما بعید میدونم. نظر تو چیه؟ این ویدیو از دوربین زنگ در یه خونه هستش. کسی که این ویدیو رو به اشتراک گذاشته گفته که من تونستم یه روح رو ثبت دوربین زنگ در خونم کنم. حالا برای روشن شدن موضوع میگه که هیچ چیزی در کنار خونه ما وجود نداره که از اونجا کسی بخواد بیاد، فقط ملک ماست. برای درک بهتر این عکس رو توی طول روز گرفته. اینجا رو نگاه کنید. یه مأمور رو به عنوان یه اشکال روی صفحه نمایش رد میکنه، اما یه صدایی وجود داره که با شکل مطابقت داره. خیلی میگن این شکلی که اومد رد شد یعنی 2 تا شبح هستش. اولی میاد و بعد دومی هم همزمان پشت سرش میاد و انگار صدای پای کسی میاد که انگار داره یه چیزی رو لگد میکنه یا انگار داره از پله ها میاد پایین. میبینید؟ از بالا یهو میاد پایین. هرچند که ظهور خیلی سریع حرکت میکنه، اما با این حال همه اینا میتونه به هم مربوط باشه. هیچ کس تا اون موقع تا دیر وقت بیدار نبوده. اگر انعکاس از طرف مقابل نبوده، چه توضیحی دارید بدید؟